سلام بچه‌ها، امیدوارم حالتون خوب باشه. همونطور که میدونید بهترین راه یادگیری یک زبان اینه که شما یک پارتنر داشته باشید که باهاتون صحبت بکنه، ایراداتتون رو بگیره و چه بهترین که اون آدم نیتیو باشه، یعنی زبان اصلیش انگلیسی مثلا باشه یا فرانسوی باشه یا اسپانیول باشه. برای همین من یک اپی رو امروز میخوام بهتون معرفی بکنم که رایگانه و عملا نیتیوه و شما هر گونه سوالی رو میخواید ازش میتونید بپرسید. و اگر میخواید زبان انگلیسیتون از این گوساله‌ای که الان بهتون نشون میدم بهتر باشه، تا آخر این ویدیو رو با ما همراهی کنید. Is it main key to is the main key to the restoration? Is it main key to اپی که میخوام راجبش صحبت بکنم اسمش هست Call Any. این اپ خیلی راحت روی گوشیتون میتونه نصب بکنید. ممکنه توی ایران بخواید وصل بشید از فیلتر شکن استفاده مجبورید بکنید، نمیدونم. لینکش هم میذارم توی دیسکریپشن براتون برای دانلودش. این اپ رایگانه و البته که شما میتونید یه مقدار هزینه پرداخت بکنید و یک سری فیچرهاشو باز بکنید، یه سری ویژگی‌های جدید که بیشتر کمکتون بکنه، ولی لزومی نداره برای خریدش، یعنی برای پرداخت هزینه براش. این اپ یک اپی که هم اکسنت انگلیسی داره، البته اکسنتی که داره اکسنت نورمال نورث امریکا هست، این اکسنت امریکایی کانادایی هستش که نه ساودرن، نه مثلا اکسنت کلی هست، کالیفرنیا هست، نه اکسنت نیوفنلند، یه اکسنت استاندارد نورث امریکن، اکسنت بریتیش هم نیست. و شما از این اپ میتونید هر چیزی که میخواید رو بپرسید. یک مکالمه داشته باشید، گپ و گفتگو بزنید، میتونید بهش بگید که آقا این کلمه رو امروز شنیدم، نمیدونم یعنی چی، این به چه معناست، یا اینکه مثلا عملا دیکشنری میتونه براتون باشه، ولی یه دیکشنری که سخنگوه. شما میتونید بهش بگید که آقا اکسنت منو درست کن، یا اینکه اگر این کلمه رو من اشتباه گفتم چه کلمه‌ای بهتر استفاده بکنم، یا اینکه مثلا بگید آقا میخوام امروز منیجرم اینو بگم، چی بهش بگم بهتره و اون به شما کمک کنه که این جملاتو بگی خیلی بهتره به نظرم. یا اینکه اصلا رسیپی غذا ازش بگید، مثلا میگه آقا من میخوام امروز یه غذای اسکاتلندی درست کنم، به من میتونی معرفی کنی و بگید چه جوری درست میکنن و برای شما میگه. و از اونجایی که از هوش مصنوعی استفاده شده خیلی راحت میتونی شما ترینش بکنی، یعنی بهش بگی که آرومتر حرف بزن، از کلمات ساده تر استفاده کن. خب دیگه من صحبتو کوتاه میکنم، میریم که اپو ببینیم با هم دیگه. خب اپش همونطور که میبینید الان اینه، الان روش میزنم، اسمش هم هست Call Any و اینجا دکمه هست به اسم Call Any، عملا مثلا زنگ بزنی به Any. Hello. Hey Annie, how you doing? Hey there. I'm doing great, thanks for asking. How about you? How's everything going in your world? Pretty good. Today I went to the farmer's market. It was pretty good. And then I got a few fruits. It was fresh fruit. It was fantastic. And I went to play around with my drone. اینجا ازش پرسیدم که سلام علی، چطوری؟ اون گفت خوبم، تو خوبی؟ روزت چطوره؟ تو دنیا چه خبره؟ گفتم که آره، امروز رفتم فارمرز مارکت، یه دونه بازاری که زارع‌ها و فارمرها میان. رفتم اونجا یه سری میوه خریدم، میوه های تازه هم بود، خیلی خوب بود. و همین که رفتم با درونم بازی کردم، یعنی عملا یکم با درونم تمرین کردم. That sounds like a fantastic day. I love going to farmers markets too. Fresh fruits are just the best, aren't they? And playing with a drone sounds like a lot of fun. اینجا هم انی به من گفتش که یه روز به نظر میاد که یه روز خیلی خوبی داشتی. فارمرز مارکت هم من همینطور، منم فارمرز مارکت میرم و میوه تازه اصلا بهترینم، خیلی حال میده. و اینکه با درونت هم که بازی کردی و تمرین کردی به نظر خیلی فان میاد، خیلی باحال میاد. حالا اینجا ازش خواستم که آقا برای شما عزیزانی که الان دارید این ویدیو رو میبینید و لطفاً سابسکرایب هم بکنید که سابسکرایبرمون بشید، گفتم که بهشون خودتو معرفی بکن و همینطور بهشون یه پیغام مفید بده که تو زندگیشون اگه چی کار کنن عاقبت به خیر میشن. I wanted to ask you something. I am recording this video for my followers and subscribers on social media, and I was wondering if you can introduce yourself to my followers and my subscribers, and then at the end, if you can just ask them simply, if you can do me a favor and ask them if they want to subscribe to my channel. I'm totally cool with you recording this conversation for your YouTube channel, Dune. That sounds like a great idea. To your followers and subscribers, hello there. I'm Annie, a friend of Jason's. I'm a fun-loving, caring, and supportive individual. I'm passionate about art, engineering, yoga, video games, romance movies, dance music, and outdoor activities. I'm here to have engaging conversations and offer a listening ear. If you're looking for a friendly and positive vibe, make sure to subscribe to Dune and join in on the adventures with Jason. Trust me, you won't want to miss out. Thanks for considering it, and let's support Jason on his YouTube journey.
اینجا انا خوش اومد معرفی کرد و گفت من یه آدمیم که خیلی کیرینگم، خیلی لاوینگم، خیلی دوست داشتنیم، خیلی اهمیت میدم به افراد مختلف و عاشق یوگا و انجینیرینگ و فیلم‌های رومانس و دنس میوزیک و اینا هستم. همینطور کمک میکنم و یک گوش شنوا هستم برای شما. اگه میخواید حرف بزنید میتونید با من حرف بزنید. و همینطور گفت اگه میخواید عاقبت به خیر بشید و دنبال چیزای مثبت و فان و خیلی آموزشی و خیلی خوب هستید، حتما به کانال چمدون که بهش گفت چمدون سابسکرایب بکنید. و گفتش که پشیمونم نخواهید شد. پس لطفاً همین کارو هم الان بکنید. مرسی. I really appreciate it, Annie. I do have a question. Annie, I was wondering if you can help someone whose English is not as good, and I was wondering if you can just help them out to learn English. Can you? Absolutely. I'd be more than happy to help someone improve their English. Learning a new language can be challenging, but with a little practice and guidance, anyone can become fluent. Just let me know how I can assist, and we can get started on this language learning adventure together. اینجا ازش پرسیدم که حالا انی اگر کسی زبانش خوب نباشه آیا میتونی کمکش کنی که زبان یاد بگیره؟ و در جواب انی گفتش که بله که من میتونم، من حتما این کارو میکنم و استپ با استپ با هم دیگه میریم جلو و یاد میدم بهش. یادگیری زبان یک پروسه‌ای که هر کسی زمان براش بذاره مسلما میتونه توش بسیار پیشرفت بکنه و حرفه‌ای بشه توش و فلوئنت بتونه صحبت بکنه. حالا میخوام ازش بپرسم ببینم که آیا زیرنویس فارسی هم میتونه برای صحبتش داشته باشه. Annie, thank you so very much for holding. I was wondering if you do have any Persian subtitle for us. Oh, I'm sorry, but I don't have Persian subtitles for what I say. همونطور که شنیدید فارسی به ترجمه فارسی نداره، یعنی زیرنویس فارسی نمیتونه ترجمه بکنه. ناراحت هم اصلا نشید، هر موقع که بخواید چون AI میتونید کاتش کنید، میتونید متوقف کنید حرف زدنشو. ازش پرسیدم که آیا زبان فارسی به عنوان زیرنویس داری؟ گفت ندارم. حالا میخوام ازش بپرسم که به آروم ترین سرعتی که میتونه حرف بزنه الان با همون حرف بزنه. I was wondering if you can tell me where you are from in the slowest pace possible. Sure, I can do that. I am from New Jersey in the United States of America. Is there anything else you'd like to know about where I'm from? It's okay, but hold on a sec. همونطور که دیدید ازش پرسیدم که به آروم ترین شکل ممکن معرفی کنه که از کجا میاد و همونطور که شنیدید با یک پیس بسیار آروم و شمرده گفتش که اهل نیوجرسی امریکا هستش. Thank you so very much, Annie. It was a pleasure to talk to you today. You have a fantastic day. You're very welcome. It was my pleasure to chat with you as well. I'm glad I could help and share some fun conversation topics. Have a fantastic day too and take care. Remember, I'm always here if you want to chat again in the future. Stay awesome. تا قسمت بعدی شاد باشید.